السلام علیکم دوستان، صبح شما بخیر. امیدوارم انشالله یک صبح خوب را آغاز کرده باشین. روز شما با برکت باشه و انشالله روز موفق را تیر کن. امروز خواستم که یک خاطره بخششم نقل کنم، ولی خبر ندارم من این خاطره یه دلچسپی هست نیه، لیکن ما گفتم بدون از اینکه مقصد بعضی کسا مگه خودم چه خودم فهمه بیچاره کو ماره کرتا دوم میزنم مگه تو ترکی پیسه میده که توی قسکلو تمام روز گپ میگی مخته هدف تو چیز خیلی دیگه. ما گفتم امروز گپ بگم که یگو تر قصه قنجقشم نقل کردم که منش آجدی چرت زدو و آجدی بسیار قدر غوچی منش نباشه. البته تورا هست منشی سابق شما خبر میشین که زندگی چیز رقم بوده. امی 43 سال یا 44 سال یا 45 سال میشه دیگه. امی نقل از ما هو یاردو خبرنگار ژاپنی رو گرفته برادر جان عزیز گور شدیم از ششبر د تینا عاقل ششپر یک دنا عاقل بود د نام دیبه همینجی یک قدریزه خریدار داشت می عاقل دیبه مور قدر خدمت بس کدنی شی فوری نپراک خوش کد گفت بوری یک دنا برا بایری دالال دیگه هرچی ما گفتم نان نمخورم خلاصه با نه عاقل جنگ کده دی کس مور نان نمیداد خودم گوشنه تیر کردم لاچ کردم خود ششپر یا بیچارگو یک نان ماست نانتر خورد دیگه برا حلال کد خدمو قدر خوبی کد و زمان تازه توشگاه اسپنجی زیران امداد دید گوشه خانه خوب قدر توشگاه اسپنجی آور کرد اونجا خوب زمان رنگ منگ نبود نچو نبود هیچ خیل نبود وی دیوال را کالای بشور بپوش رخت بشور بپوش چست پنده بود روی چت خورم روی بام خورم رخت بشور بپوش چست پندت خو خلاصه با مهمان خانه خوره یا بیٹک خوره قدر خوب جور کرد خوشم خوش اخلاق آدم بود یک چپن بله شانش بود یک خرکولی امسار کرد مو تقریبا پیشین دیگه دیرش داد هرچی گفت شاو بچی ما دیگه از خاطر ازی که ماری گوکس گفتد که اینی ماه اگست اینی مال که هسته امروز 22 اگست 21 اگست 22 اگست صبح د دیگه باشی مو رفته د مای سپتامبر مای ستامبر او زمان که دنیا بسیار موسمش دیگه رقم بود بسیار زیاد یخ بود یه رقم گرمی نبود نه قص انسان ترقی کرد نه قص کلو موتر بود نه قص کلو کارخانه بود که هوا خراب کنه نه دیگه لخود اسمو امو چیز را امو بستری اوزون موزون امنار تمام خراب کرده دیگه این گرمی سولاخ کرده زی خاطر گرمی قدره دیگه مای سپتامبر بود ستامبر مو خلاصه این مرتکه بسا مهربانی کد مور خردد سه دنه خر مور داده قدزی بورین تا کوریا را خرور همونی دا کوریا استکین بس کوریا والا خودون چی خرور میرا بگی که از دیبا ورده موی خرور موم سر خر نششته دی قوم آیاد نداشتی و بقد اصل لی بلی خر شده لن که بلی خر مردم یک بغلا میشه بازی ها خوب میشه هم تر اصل لی مگر خبر ندارم که او چیز چل نه مو برادر جان عزیز بلیم زی خرور رابطی تا کوریا رسیدی شاو شد کوریا دا بینه دشت ناور یک آگیله یک قلایه دیگه د این قلا که یک دنه قماندانی سیجگلن همین جو بود امو سیجگلن خوب اکمالات شما مکدی این بسیار تکړه مرتکه بود از نگاه بدن خوب از نگاه صحت خوب یک سرخ مرتکه بود بسیار قدر خوش اخلاق انسان بود بسیار خصوصیات انسانی داشت این چقدر قدرت داشت نه امو اسلحه امو سلاح خنجرش تیاره رمیزنی در افغانستان در شکا مگه در شکر دیگه منتی که د بال ببری بیلم شده
لیکن این مرتکار ارباب عبدالخالق چیز کار مکد که د زمینی امیر مثل تمام پیت مکد نصف مکد تایش در میمد تای سپایزی در میمد قرار ولی شانی خمیر بالکدار جای کو که مگفتی مبرد قوما مو این رقم آدم داشته مو یک دنیش بوده از این رقم قدر آدم داشته دیلای خو قدر میدان نکین مو بسیار تکرا آدم داشته بسیار جنگر آدم داشته بسیار شجاع آدم داشته مو تعلیم لرو تحصیل نکردی از خاطر یعنی بسیار ناامیدی بسیار ترسندوق هم شده یک گلوک با ترسندوق شده بخیم نشده دیگه اینجی که نزدیک کوریا رسیدی برادر جان عزیز یک لشکر 100 تا جان مامد غو توپ نه کی توپ کرو تور مکرمات بالی از این خبر نداره که خر سورش دو در مو چیخ تاوان رسند از این شاید خبر نداره برادر جان عزیز سگو غوغو کد علمون بلد نی تازه اول دفعه د زندگی خو کدگی رقم اوضاع روی برویش که امی جی اگلاس پاس نفراز من خلا برشد خودون از ما مفهمه دیگه که چیز کو تو رہے از من خلا نفر برشد کوئی کد کیز تے ما میمونی ارباب عبدالخالق از پاکستان هم دوم چند نفرین مو 5 نفری خلاصه این سگور کش کد سگور منه کد سگور آف غای موریلا کد مور بور دمینی مسجد تاکد خرورم خودن چه برد ما گفتم که خرا کستازی زاغلی دیبایا از ارباب مرد ده دیگه 1000 کسی گرفته یا خرور برد خودن مرد مسجد جای داد یک لحظه شد که یک نفر همون جماعت پیدا شد یک مرد که رشته فید یک دنی مر برد کنجگه امیتر یک نفر دیگه آمد دیگه رو برد امیتر دیگه خوش کی او زمان قد شما ولا نقدم دا وطنی تر رواج بود مسافر که دا غل میمد بسیار غریبی بود قوما بسیار کلو غریبی بود ندیدین شکر که ندیدین تیر شده نه مردم نان خود پیدا نمیتونست ایت خیل نبود 2000 جات ایت خیل هم نبود نان خو ابی علم منجه ایت خیل پیدا نمیشه نه علم کم مردم درخت پیش کده اگر کم مردم یاد گرفته گو میوه دیگه میمورا کس یکس کلو میمورا کس خانه خو برده نمیتونست کس استطاعت نداشت و کس واس نداشت که 4-5 نفر میمور خانه خو ببره بز ارباب یاغیل کستا هر شو د نوبت میمونار خانه مردم تقسیم مکد خب مو خبر نداره دیگه همتر کم قار ممده که ارباب عبدالخالق کس خوب شناخته یا هیچ طور نزدیک نمایا این افراد تقسیم شد رفت تمام ما هم در خانه رفتم مرد یک خانه برد یک لحظه مجھے مرتکان تر بسیار بیٹ کد خونده خانه بیقی قدر بیٹ کد خانه هم دیگه بین قلا یک بلوک خانه بود دیگه خانه مر برد خلاص خانه همو خانه قلا دم دو خانه کی بردم بیچاره وقت کدول علی بود بیقی ادم ایران متجی سلاخ طلاق آخر برد مرا یک جای شان دمیجی یک خاصه را ورد پیش مهیش سنمزی کاسه کی تو خودم یک خمجی 4 منچی کدد لیش کم روغو شوکتا دوردد امی ایران بدم کی چیز کار کنم قدر پریشان بدم که یه چیز بخورم چیز بگم ام یک دختری جوان آمد گفت تاتی تو بر ما میمور خدمت بسیار د کار بود نه گفتی بچه اربابیت دم فهمه این دویم شاوه که د خنیز مو میمور ای کده اون شاو پیش خنیز مو میمور ای نکدد که یارش دوباره نوبت از موم ده فقط مو میمور خدمت کنی دیگه خنه دیگه چکر ای نه گفتم چیز گپ شده ارباب ده کجای گفت ارباب کوچ ده سنگر رفته گفتی بچهش یاد نداره زوزاده تبالی گفت هر شو خنیز مو میمور ای هر شو خنیز مو میمور ای خوب فهمیدم که ولا معقول یا خو بخیل یا کم واسه دیگه خو کم واسی ضرور نیه که آدم بخیل بشه کم وسی بعض اوقات آدم را تلخم منه خود امکان داره بعض آدم از خصوصیت خو از خصلت خو بخیل بشه خود دختر از دی گفته تی خورا رئی که دا مکاسر از پیش مبال که دا از ما معذرت خواست رفت تشکی و غیر ازاتی تشکی قرتی جوړ کده بود امو قرتی را ورد پیش میشت بسیار وزر کد که لالای تو دوره آتیم نکو لالای تو میموی تو
قدر زاری کد بسیار انسان خوب بود خوب بار کس دیگه د دنیا اخلاق فرق داره خوی فرق داره طبیعت آدم فرق داره آتای را توقو دختر را توقو بسیار انسان کلو خوب شد بس ما خلاصه اولا ما قرطی از کټوک منم رفتی دختر قدر زاری کد بسیار کلو زاری کد کی لالای بخدا دوره یاتیم نکو یاتیم همیشه بلده میمو جنگ نه همیشه یک قد میمو جنگ نه میمو خوش ایت نداره هم تر قدر گبا گفت از خوی آتیش هم معلوم شد کی آتیش هم تر میمو خوش نداره بس خلاصه امو دختر را خدا خیر بده خلاصه ما ضرورم خدا بتا گور بس تازه دیوا نان خورده دی بر حلال کده بیچاره نان خوردم من چی استعمال ما سیستم از این سیستم خبر ندارم اول دفعه که خدادی سیستم روی بریم شد نورمالی که خوردم از پشت چای ما وردک چای خوردم زمین برتکه تبال قار بود اما ادم تر بود بیا بره برا آیا بیا مزید تر مزید والا کوی در و خیر ما از خاطر دکتر شیش تورنا گفتم خداوند علم همین تر ولاتها تمام را بده بورس نماز پس ازی کی جول بله سر شیا برادر جان عزیز بورد مرد مجید تمونجی پورتا دیدم که دیگرو هم یکا مایا در جولالا خنجگه شک نفر مایا دار خانه کی مور برده نان داده همو خانه جول جقل میرا مجھے ایک بلدے میں مور کو بودا مجید آوار نہ بدا مجھے مخاون خلاصه غیر از بعد دیگرو بیخی میزونه شي نه خونده خانه شي خوش اخلاق بوده ده ما خود زیان عقل نکردم دو بچه از ناور بود از یکشی از جرگه بود یکشی از برچگاه پیردارای از پنجگه موزنه پرای سه جگران بود دو نفری جاپانیا بود دیگه ما 5 نفر بود خلاصه شاو منجه خواو کردیم صبح کی باشدم ما از دنیا به خبر یاد ندارم شاو سگا که بلی مقام کده و ما زیاد میرفته امی به بلغه درگاه واس کدم گفتم برم وضو بگیرم برم اول تو کنم جوی کدم دوره شاو خدا ترکیم دی جوی مویره خبر نبوده برم د جوی وضو گرفته بایم نماز کنم امی تر کی برش دم یا گامی تر ساگی کتر سر پدر نالات بود که امت غاب زده که توپ کرده بلی ما که جیغ زده پس کی تا کدم مینی مجید تا پریدم کری او سگور یاز نمینی مجید دیده وقتا نکده اید نمیلا اید و اجازه دید نداره که مینی مجید بایه بس سک مینی مجید نمایه خب سب چوکیدار دیگه او دا کار کو مفاهمه نه امی که غاب زده توپ کرد برادر یار دو هم بیدار شد یار چار هم بیدار شد چار بیدار شد امی غاوی سک ای عبدالحمید قد محمد علی خواده ممزو منطقه بود دیگه ای گفت وکیل صاحب ترس تقر سگ دمین مجید نمایه همه ده تمام امی لرزید بسیار سگی کتا بود بیخونده آگل والا هم دبرو خواب برم شه کار منه وضو مزو داره غودری داره یگو مشکل داره یگو کار داره یک نفر خیز کده اماد منجی اماد بس هم دوباره صبح خیری کد بیچاره شاود افغانستان همیه رواج بود ساو بخلای نبود چون اون جگه دیگه او زمان نه دوا بود نه دیگه بود این جگه بخلای اگر یگو بخلای را تو کس خسک مگفت یگو کس خچک مگفت همجی بخلای قدر بود افغانستان بیخی قدر دیگه صبح که از خواب بال مش دیار کس اول امیر پسان کد شاو بیغام خواب کدی بخلای نبود بزی مرتکار گفتم کلی ما جوی موی دا کدم دوره کی و برو موضوع کنم نماز کنم ای گو تو یک دقیقه صبر کن بیچاره رفت خیز کده او یک بدنی آو گرم آورد مرا گفت بیا بریم خنجقه ما خوش رئیس شد ای دو نفر دیگه هم رئیس شد خنجقه ما محمد علی و عبدالحمید از جرگه برجگه که بود خب بر بلوغ ما رفتی تیلو من شیله رفتی منی آو دیگه رفتی منجی وضو را قدمزی بدنی کردی قدمزی بدنی ما از خاطر که افغانستان رهی بودم پیشنوتی آمادگی گرفتم اسمی سلطان کشتک ندم شما باور کن قوما دمای سپتامبر یعنی مو از گرمی د کوټه درو طاقت نمیتونی برق کی مورا بخی دم برم شه بسیار بد گرمی ہے انزیمات دیگه ماه ازی یا سپتامبر نه ستامبر ممکن د پاکستان دیگه این دمای ستامبر ما کی منجی لب جوی
اور عظمت کا قد من بدنی او گرم او ذات قدم جاو گرم کی ما وضو قدم علی جان انمی بلی قاش ما بلی بروت ما بلی ریشای ما انمی او گرم را یخزد اون مقص یخزد دیست میست خود ترشدت کی پشتای دیست بخی سوخت گرفتد یال بجای زی و مواستین قرطا کنم عمود بس دیست یخی درو خیز قدم ایم طرف مسجد که زود د مسجد بورم مسجد د مسجد کم از کم توخنه خست همونجا خود مسجد دیوالایش گرمه همونجا بورم گرم مایم دیگه امی قاشای ما بلیش برف جمع شده امی آب گرم که وضو گرفتم امی رو یخ شده ام بروتای ما ام ریشای ما تمام را بلیش آب یخ شده خیر اینجا د مسجد آمدیم وضو کردیم نماز کردیم صبحگاه بسم چای ما آمد همونجا د مسجد چای آورد این دفعه پس د خانه نبرد مورنه همونجا د مسجد چای آورد هر کدوم از یاره بیچاره کو کلو چای میرا خودن چقدر چای میخورن از او پس یا بسا خری سیدو را خمو مبری از اغیل کدوم خود سخر آورد که بلی زی بشین یالی که بلی خر میشم مفاهمه که واه بابایی ایت شیشتا نمیشه او تزخم کده که خدا نجات دی دیگه اون نزونجی برادر جان عزیز رفتی دونه دشت ناور که است بس دلدل جور میشه تمام مثال گید گوشش برف میزنه او تا میشه دیگه او با دلدل تا دیگه زمستوره بز خشک میشه یک منطقه شی که آدم بلد باشه بس دیگه سر خر تاشتم دیگه توبه کردم تا این روز سر خر سواری توبه کردم از یک دوری ناور برشتم رفتم دیگه خلاصات امروز این بخش یک مختصر نقل کردم بغیر ایگو دغدغه بغیر ایگو ٹینشن بغیر ایگو پریشانی این بخش خنجقشم نقل کردم ارباب عبدالخالق را خدا بهشت برین نصیب شکنه یک آدم بسیار غیرتی بود وقتی که ما در دوران کرزی غزنی رفتم در بازار ما یک سوش کده بود به زفتت پیش یک قماندان علی اکبر قاسمی خدا نگاه کنار جایی که است پیش از اون نقل کده بود قماندان عمومی غزنی بود قماندان قل اردو مگن که چیز خیل مگن دیگه ایمینا آمد مرا همزینجی در بازار مرا گیر کده ما در سودا میخریدم خد بچه ماما که یک دفعه ترقص سلامی در سلوت کرده سه چهار نفر خیر وکیل صاحب شما این مافت مره قماندان صاحب شما رو کوی کنه او قماندان صاحب کیه گفت قماندان علی اکبر قاسمی همین در قلعه رفتیم در بالایسار ارباب عبدالخالق رئی اول کوی کده زو پات مور خبر کده مورم کوی کده اون منجی ارباب عبدالخالق را اردیم ملاقات کردی یک خاطره پر قوما خنجقشم نقل کردم خبر نمیدی بود درس بود نبوده کنه فقط یک وضع زندگی گینی ازخ بود خداوند عالم تمام شمار نگاه کنه سلامت باشین